می آید میگه سنگسار اختراع اسلام نیست، این به اسلام تهمت است. یعنی از بد به آغاز سنگسار خدا و پیامبر اسلام ایجاد نکرد، بلکه سنگسار اول در بین بشریت بوده، هر جرم بزرگی را که کسی در جامعه مرتکب میشد که او جرم بسیار بزرگ میپنداشتن، باز او را سنگسار میکرد. اسلام عزیز آمده فقط در این یک تصرف کرده، شما هر جرمی که بزرگ میشمارین بشمارین، او کار شماست. الله میگه جرم بزرگ نزد من در اجتماع در بین بنده های من زناست. بعد از شرک اکبر کبایر بزرگترین جرم زناست. سنگسار من میارم سر اینمی زنای بینمی شرایط بینمی خصوصیات.